سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. امروز اومدم محله سراج در شهر شیراز. اینجا یکی از محله های شلوغ و پر رفت و آمد شیراز هست. علت این شلوغی هم مغازه ها و فستفودی های زیادی هست که وجود داره. هر شبم دست فروش های زیادی اجناس خودشون رو اینجا میفروشن. دست سیاه میشه بادمون بریم. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید. اینم ماشین های ایرانی که قیمتشون نسبت به کیفیتشون واقعا گرون هست. مردمم مشغول خوردن بستنی و دسرای سرد هستن.
اینجا هم که علاوه بر فست فودی جگر و کباب فروشی هم وجود داره. به به، اینم پشمک هایی که توی بچگیامون میخوردیم.